این چی کار کنم من آخه؟ قسمتشم مثل خودش خوابیده. هی جهان جهان پاشو دیگه. چی شده مامان؟ چرا داری سر و صدا میکنی؟ پاشو ببین اونجا چه خبره دختر. مامان از وقتی اومدم تو این خونه دارم نگاهشون میکنم. بیشتر شبیه سریال تلویزیونه تا یه خانواده معمولی. نه چیزی پیش میره نه تموم میشه. هر چقدرم نگاه کنی اتفاق جدیدی نمیفته. خیلی خوب مزخرف بسه. حرفمو گوش نده. دختر یه احمق، الان بهترین موقع است که وارد این سریال تلویزیونی بشی. یه طوری وارد میشی که دیگه هیچکی نتونه از اینجا بندازتت بیرون. جهان چرا دوباره گرفتی خوابیدی آخه؟ پاشا. مامان تو هستی جنازه هم نمیتونن یه خواب راحت داشته باشن. این حرفا رو بذار برای بعدن. الان باید روی هدفت تمرکز کنی. راهشو بهت میگم.